Okay. I think we're live. Hello. سلام. حالتون خوبه؟ سلام وحید جان. ممنون لطف کردین که دعوت منو پذیرفتین. خواهش می‌کنم. ممنون از که دعوت کردید منو. بتونم من این صدا رو کم کنم. خب دوستان عزیزی که به ما ملحق میشن و کسانی که در آینده این لایف چت رو میبینن، من یاسمان مکمن هستم از آیداهو، از آقای وحید طیار دعوت کردم که با هم مقداری صحبت بکنیم در مورد این آنلاین بیزنس که شروع کردیم. وحید جان یه مقدار در مورد خودتون بگین، از بک‌گراند کاریتون تا بریم برای سوال بعدی. منم سلام میکنم به همه کسانی که ما رو میبینن و میشنوند و به شما ممنون از اینکه منو دعوت کردید. وحید طیار هستم از شهر هیوستن در ایالت تگزاس در امریکا. با شما روی خط هستم. کار اصلی من امور مالی هست. من اکاونتنت هستم و تکس ادوایزر و فاینانشیال ادوایزر که حدود 11 سال هستش که به این کار مشغول هستم. خیلی عالی. خب اون وقت وحید جان چی شد که شما با این آنلاین بیزنس آشنا شدین؟ ببینین زمانی که این اتفاقات پندمیک رخ داد، همش تو این فکر بودم که چطور میشه که یک کاری رو آدم داشته باشه که بشه یه جورایی بیزنس خودش باشه، بتونیم در هر کجای دنیا که هستی بتونی اون رو انجامش بدی. خیلی هم جستجو کردم توی موتور جستجوهای مختلف، گوگل یا بینگ یا جاهای دیگه، که چطور میشه که بیزنسی داشته باشیم که آنلاین بتونیم انجامش بدیم، ولی واقعیتش رو بخواین چیزی که قابل اعتماد باشه و با شرایط من سازگار باشه، من چیزی رو پیدا نکردم. تا اینکه یک روز خیلی اتفاقی آگهی یک خانم مهندس ایرانی رو توی لینکدین دیدم که خیلی نظر من رو به خودش جلب کرد و واقعیت خیلی چیزها از اون به بعد تغییر پیدا کرد. و ایشون توی اون آگهیشون میگفتن که چطور درآمد کار آنلاین و جدیدشون پس از یه مدت کوتاهی حتی از کار حرفه‌ای مهندسیشون سبقت گرفته و بیشتر شده. و من خیلی دقیق شدم روی این موضوع و شروع کردم به تحقیق و پرسش از ایشون که اطلاعات جالبی رو به من دادن. این بود که با یک مقدار تحقیق و صحبتی که با ایشون کردم دیگه دیدم که خب با توجه به بک‌گراند خودم که امور مالی هست و خیلی مهم بود که این کار واقعا قانونی باشه، دیدم که خب همه موازین قانونی که ما توی امریکا میتونیم داشته باشیم و درآمدمون رو کاملا به صورت قانونی اعلام بکنیم، این کار داره و من دیگه تردیدی نکردم توی وارد شدن به این کار. خب اون وقت دلیل که اصلی که اصلا این وارد کار دوم شدین کنار همین حرفه اصلیتون چی بود؟ ببینین برای اینکه فکر کردم که خب کرونا خیلی چیزا رو، دوران کرونا، دوران پندمیک خیلی چیزا رو احساس میکنم که تغییر داد و من تو اون بحبوحه داشتم همش به این فکر میکردم که چون تو اون بحبوحه یه عده‌ای نه تنها بیزنسشون افت نکرد، حتی رشد هم کرد. درست. و من داشتم فکر میکردم که چطور میشه که ما هم قسمتی از این چرخه باشیم و بتونیم که خودمون رو توی این شرایط به روز نگه داریم. اگر جایی کارمند هستیم لیاف نشیم، اگر کارمون رو داریم ببینیم که اگر میتونیم به صورت یک کار پشتیبان، بله، یک کار پشتیبان باشه که ما توی همچین شرایطی دچار فاینانشال هاردشیپ نشیم و مستقل باشیم و استقلال مالیمون رو بتونیم حفظ بکنیم.
خب خیلی هم عالی. خب میتونین لطف کنین بگین اصلا این بیزنس چی هستش، این آنلاین بیزنس؟ برای اینکه ما به هر حال بیزنس های متفاوتی هست، به خصوص تو این چند سال اخیر کلا نحوه زندگی و نوع بیزنس ها عوض شده، فرمشون عوض شده و خب خیلی آپشن های متفاوتی بیرون هستش، ولی کلا این بیزنس ما در چه زمینه؟ ببینید این based on social media marketing هست. من پس از اینکه وارد این بیزنس شدم آموزش دیدم که با پلتفرم های مختلف روی سوشال مدیا مثل لینکدین، مثل پینترست، مثل یوتیوب، گوگل، فیسبوک شما یاد میگیرین که چطور توی اینها تبلیغات بکنین و برای خودتون درآمدزایی داشته باشین. برخلاف خیلی‌ها که فکر میکنن یعنی مشکوکن به این که نتورک مارکتینگ باشه، اصلا به این شکل نیست، هرمی باشه به این شکل نیست، طبقه‌ای باشه به این شکل نیست و based on attraction marketing و social media marketing شما میتونین برای خودتون کسب درآمد بکنین. بسیار پتانسیل بالایی داره، هیچ محدودیتی نیست. شما میتونین توی این بیزنس به مدارج خیلی بالایی برسین و درآمد که از این بیزنس به دست میارین بعد از چند سال، نمیگم از همون روز اول شما میتونین خیلی میلیونر بشین، ولی باید زحمت بکشین، آموزش ها رو ببینین، به کار بگیرین و ازش استفاده بکنین تا بتونین اون پتانسیل این بیزنس رو بهش دسترسی پیدا بکنید. ولی میتونم این قول رو بدم که کسانی هستن که چند برابر کار سنتیشون توی این بیزینس از این بیزینس درآمدزایی میکنن. بله درسته. من و شما توی نتورکینگ هستیم که این توی نتورک it's a global network، یعنی نتورک جهانی هست. خیلی از کسایی که وارد این بیزنس شدن رو میبینیم، داستاناشون رو میشنویم و واقعا خیلی عجیبه، بلکه خیلی ها هستن که حتی کار تمام وقت و پاره وقت هم دارن ولی این قضیه رو در کنار کار خودشون انجام میدن یا بعد از مدتی ممکنه سری تغییراتی توی زمان کاری ازشون به وجود بیارن. به هر حال خب شما اشاره کردین کار قانونیه. میتونم بپرسم برای اینکه بیشتر مردم به این قضیه به اصطلاح ایمان پیدا کنن، اطمینان پیدا کنن، چجور میشه اینا رو به اصطلاح این اطمینان خاطر بهشون داد؟ 100% اصلا یکی از دلایلی بود که اوایلش منو استاپ میکرد که یعنی همش داشتم به این فکر میکردم که نمیشه که قانونی باشه، این کار حتما غیر قانونیه و شروع کردم به تحقیق در مورد این کار. دیدم که نه، در انتهای هر سال مالی توی کشوری که هستید شما فرم مالیاتی مخصوص همون کشور رو دریافت میکنید. توی امریکا 1099 هست، توی کانادا T4A هست، استرالیا، آلمان، هر کدوم از اینا کشورها فرمای مخصوص مالیاتی خودشون دارن و اسمشون فرق میکنه. این به این معنی هست که شما در انتهای هر سال مالی میتونین درآمدتون رو کاملا به صورت قانونی به اداره مالیات اعلام بکنین و جالبش اینه که هر هزینه‌ای که برای این بیزینس کردید از درآمدتون کسر بکنین و تکس کمتری پرداخت بکنین، به دلیل اینکه خب شما در هر صورت توی هر دنیای بیزینس، دنیای تجارت و کسب و کار، شما هزینه‌هایی هم برای بیزینس دارید. توی این بیزینس هم به همین شکل مستثنا نیست، این بیزینس هم هزینه‌های خودش رو داره و جالبش اینه که شما میتونین تمام اون هزینه‌ها رو از درآمدتون کسر بکنید و مالیات کمتری پرداخت بکنید. و من زمانی دیدم که این بیزینس در انتهای هر سال به شما توی امریکا 1099 فرم 1099 ارائه میده، دیگه تردیدی نکردم و بیدرنگ با اون خانمی که من آگهیشون رو دیده بودم که الانم کوچ من هستن ایشون تماس گرفتم و شرایط ورود به این بیزنس رو ازشون جویا شدم و وارد این بیزنس شدم. خب خیلی ممنون. وحید جان وقتی شما وارد این بیزنس شدین در مورد خود سیستم بگین، در مورد سپورتش بگین، چه بنفیتی چه منافعی توی این بیزنس هستش از لحاظ ترینینگ و اینا؟ ببینید من زمانی که وارد این بیزنس شدم حدود 67,000 نفر از سراسر دنیا تو این بیزنس مشغول به کار بودن. امروز خیلی جالبه که شده 80 و نزدیک 7,000 نفر و
شما توی کامیونیتی هستید که هر کسی هر جایی که لازم دارین پشتیبان شماست، کمکی اگر لازم دارین به شما کمک میکنن. ما علاوه بر اون سیستم آموزشی بسیار کامل و بی‌نظیری داریم. بی‌نظیر میگم از این نظر که اونجا همه چی استپ بای استپ به شما آموزش داده میشه. شما اگر بخواین کاری رو انجام بدین امکان نداره نتونین اون مراحلش رو و چند و چونش رو توی سیستم آموزشی این بیزینس پیدا نکنید. در نتیجه همه چیز به صورت کامل 100% به شما آموزش داده میشه و شما خودتون راه خودتون رو برای کسب درآمد و این بیزینسی که ایجاد کردین خودتون شخصا راهش رو پیدا خواهید کرد و کسب درآمدتون رو شروع خواهید کرد. خب خیلی هم عالی. من برای که اضافه کنم به صحبتتون، میدونیم به هر حال برای شروع خیلی بیزنس ها شما یه سری هزینه‌های اولیه نیاز داریم، بعد برای که مثلا ممکنه هزینه برای تبلیغ کار نیاز داشته باشیم. یکی از محاسن خوب بیزنس ما اینه که همه سیستم اتومات میدونین وجود داره و یه سیستم شده هستش و در کنار اینکه ما ترینینگ های استپ بای استپ داریم، ویدیو ترینینگ داریم، منتور و کوچ داریم و که چون بیزنس ما یک بیزنس جهانی هستش، شما در هر شرایطی در هر ساعتی از روز شب دسترسی داریم به کسایی که میتونن جواب سوالاتون رو بدن. خب این خیلی بنفیت داره. شما در مورد کارهای سنتی فقط این یک تایم خاصی رو داریم، میدونید ساعت کاری خاصی هستش که میتونید با منیجرتون یا به اصطلاح کالیگتون همکارتون صحبت بکنین و اگر مسئله هست رفع رجوع کنین و خب این جزء دیگه این کار هست. McMahan جان، چه کسایی میتونن وارد این کار بشن و چه بک‌گراند کاری، چه ریکوایرمنت هایی برای این کار لازمه؟ بسیار سوال جالبی بود. خیلی ها فکر میکنن که باشون که حرف میزنم فکر میکنن که خب من که اطلاعات کامپیوتریم خیلی خوب نیست، من که خیلی تکسوی نیستم، نمیتونم وارد بشم. و جالب اینجاست که اصلا هیچ نیازی به این که شما بک‌گراندی از علوم کامپیوتر داشته باشید ندارید. شما همه چیز رو واو به واو و استپ بای استپ آموزش خواهید دید. کما اینکه الان افراد خیلی زیادی هستن که هیچ بک‌گراندی از علوم کامپیوتر یا دانش کامپیوتر نداشتن، اصلا تکسوی نبودن و دارن توی این کار حتی با سنهای بالاتر، کسایی که بازنشسته بودن و واقعا از دنیای کامپیوتر و فناوری دور بودن تا حدودی دارن کسب درآمد میکنن و بسیار موفق هستن. در نتیجه شما نیاز به هیچ تحصیلات خاصی ندارید، نیاز به هیچ بک‌گراند خاصی ندارید. هر کس میتونه وارد این بیزنس بشه و توی این بیزنس برای خودش کسب درآمد کنه. کما اینکه ما توی این بیزنس پرستار داریم، دکتر داروساز داریم، مهندس داریم، پزشک و دندون پزشک داریم و از هر صنف و بک‌گراند شغلی که شما فکر کنین ما توی این بیزنس داریم، از تحصیلات خیلی کم تا تحصیلات بسیار بالا. در نتیجه هیچ محدودیتی برای وارد شدن به این بیزنس نیست و هر کسی میتونه این کار رو پس از گذروندن آموزش‌های لازم شروع بکنه و درآمدزایی داشته باشه. خب در کنار اینی که شما این به اصطلاح بنفیتی که این کار داره، اونم که این کار رو میتونیم ما هر جا در هر زمانی از لانگ است که دسترسی داشته باشیم به اینترنت، به هر حال داریم در مورد کار آنلاین صحبت میکنیم، میتونیم این بیزنسمون رو انجام بدیم و خب این خیلی بنفیت بزرگیه. اون وقت میتونم بفرستم برای کسایی که وارد این بیزنس میشن. خب در مورد بک‌گراند کاریشون گفتیم، در مورد تحصیلاتشون و اکسپریانسشون گفتیم، از لحاظ سطح زبانی چطور میتونن این کار رو شروع کنن، در چه سطحی باید باشن؟ ببینید درسته که آموزش ها به زبان انگلیسی انجام میشه، ولی شما واقعا 100% نیاز ندارید که تسلط کامل به زبان انگلیسی داشته باشید، چرا که همین الان خیلی از کشورهای دنیا که زبانشون انگلیسی نیست این کار رو دارن انجام میدن، مثل آلمان، مثل برزیل، مثل روسیه. توی این کشورها این بیزنس برقرار هست و دارن انجام میدن، ولی آموزش ها خب تا حدودی به زبان انگلیسی است، ولی خیلی از افراد از ترنسلیتر استفاده میکنن، آموزش ها رو ترجمه شده میبینن و توی کامیونیتی خودشون فعالیت میکنن.
هیچ لزومی نداره حتما توی کشورهای انگلیسی زبان فعالیت کنین. شما میتونین توی کشور خودتون، اگر اسپانیش زبان هستین تو کشور خودتون، اگر روس هستین تو کشور خودتون، یا حتی ایرانیایی که توی خارج از کشور هستن به زبانهای خودشون، به زبان فارسی من دیدم که این بیزنس رو تبلیغ میکنن و با خودشون برای خودشون درآمدزایی میکنن. پس هیچ محدودیتی به نظر من از لحاظ زبانی وجود نداره. یک تسلط نسبی به زبان انگلیسی، یک حدود اونقدری که شما بتونین بخونین و بشنوین و آموزش ها رو بگیرین، به نظر من برای شروع کافیه. خب پس سوفار این کار ما یک کار جهانی هستش. هر کاری، هر جایی، هر زمانی ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. در کنار بیزنس فعلی خودمون میتونیم انجام بدیم. بعدم کار کاملا قانونی هست چون باید تکس رو پرداخت کنیم، پس جای نگرانی هم نیستش. و در این حال سیستم پولشده داریم که به اصطلاح همه این استپ به استپ کمکمون میکنن، راهنمایی میکنن، وبسایتمون رو راهنمایی کنن چجوری ستاپ بکنیم و ما هزینه نمیکنیم برای کارهای تبلیغاتی دیگه. خب در مورد شروع قضیه چه هزینه‌ای رو دوستان تقبل بکنن؟ در مورد سرمایه‌گذاریش بدیم. به هر حال این خودش خیلی مهمه. خیلی هم میپرسن خب ما درآمدی خیلی بالایی داریم، کار میشه درآمدزایی کرد، ولی برای شروع هزینه باید بکنیم. ببینین وقتی که شما میخواین توی استپ اول این بیزنس رو شروع بکنین، یک هزینه $150 رو پرداخت میکنین که 30 روز فرصت دارین در مورد این بیزنس تحقیق بکنین و ببینین که اصلا این بیزنس تایپ زندگی شما هست، به درد شما میخوره یا نمیخوره. پس از اون تصمیم بگیرین که اصلا میخواین که این کار رو انجام بدید یا نه. 30 روز شما فرصت دارین که این تحقیقات خودتون رو انجام بدین. تا روز 29 هم حتی اگر نخواستید، عین مبلغ $150 به شما برگردونده میشه و ریفاندبل، فولی ریفاندبل، و میتونین پولتون رو پس بگیرین و برگردید دیگه. فکر میکنین که تایپ شما نیست. ولی اگر تمایل داشته باشید که ادامه بدین، اون $150 رو دادین، آموزشاتون رو شروع کردید و همینجوری به طرف جلو میرین و برای خودتون درآمدزایی میکنین. خب خیلی عالیه. وای جون، یه چیزی که من میخواستم اضافه بکنم و خیلی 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 هم مهم هستش اینه که ما توی این کار فروش انجام نمیدیم. درسته که کار تبلیغاتی انجام میدیم، درسته که پلتفرم‌های مختلف داریم، صفحات تبلیغاتی داریم، ولی این جزء خدمات کار هستش. قسمت فروش باشه، برای اینکه برحال براتون ممکنه که این مسئله پیش بیاد که بخوان زنگ بزنن به دوستان، بخوان در مورد فروش صحبت بکنن. یکی دیگه از محاسن بزرگ بیزنسی که ما داریم انجام میدیم اینه که ما کار فروش انجام نمیدیم. کار پرومو کردن تبلیغات کاملا متفاوته با کار فروش. برای همین نیست که من خودم ریل استیت ایجنت هستم تو دو تا استیت واشنگتن و آیداهو و روزایی که شروع کردم تقریبا 5 سال پیش دیگه تمام نتورک همه دوستان فامیل یعنی به هر کی بود من زنگ می‌زدم، حتی دورمات کردم و خب در حال برای شروع می‌دونید طور آسونی نیست. دوستان شما چه کاری دارین می‌کنین تا آشنایی پیدا کنن، تراست کنن و بیان به هر حال با شما بیزنس داشته باشن. ولی این خدا رو شکر ما کار فروش انجام نمیدیم و این بار استرس از رو شما برداشته میشه. یعنی که فکر کنیم فردا باید زنگ بزنیم به خاله و عمو و خاله و این چیزا، خدا رو شکر به هیچ عنوان. و یکی از مزایای بسیار بسیار خوب این بیزنس هست، چون خود من شخصا اصلا وقتی که فکر می‌کردم که به این شکل باید انجام بدم، هیچ وقت نمیتونستم وارد این بیزنس بشم و این کار رو انجام بدم. درسته. و یه چیزی هم باید بگم به دوستانی که این ویدیو رو بعدا نگاه میکنن، ما اگر لایو بدیم این به خاطر اینکه ما دوست داریم که این موقعیت رو با شما عزیزان شیر بکنیم، وگرنه روزگاری اگه شما تصمیم گرفتید که به این به اصطلاح این بیزنس رو شروع کنین و به ما ملحق بشین، برای انجام کارتون هیچ اصراری ندارین که این به اصطلاح کار لایو انجام بدین. طرق زیادی هست که شما میتونین اون کارا رو انجام بدین و بیزنس رو پیش ببرین و به
دستاوردهای خیلی خوبی هم برسید. به هر حال مطلب دیگه هست بخواید اضافه کنین وحید جان؟ نه، خیلی ممنونم از دعوتتون. امیدوارم که تمام دوستان اگر چه الان چه در آینده این ویدیوی ما رو میبینن، اگر هر سوالی براشون بود ما با کمال میل میتونیم پاسخگو باشیم براشون. اگر هر سوالی هست، هر جایی فکر میکنن که نیاز به کمک و راهنمایی بیشتر دارن، میتونن از لینک من یا شما استفاده بکنن و رجیستر بکنن. ما براشون اطلاعات کامل رو از طریق ایمیل براشون ارسال میکنیم و از شما هم متشکرم، از دعوتتون سپاسگزارم. امیدوارم که روزگار خوبی داشته باشید. ممنون، مرسی وحید جان. امیدوارم که تو کارتون همینجور با موفقیت پیش برین، همطور که در کار فعلیتون هم پروفشنال هستین و خوب پیش میرین. به هر حال ممنون که دعوت منو پذیرفتین. ان شاءالله که روز خوبی داشته باشین. شما هم همینطور. خیلی ممنونم ازتون. روز خوش. خداحافظ. خدا نگهدار. Okay, so I'm going to put my page here. Okay, so I just wanted to share this with some with other friends. Actually, I'm so sorry. With this video was particularly for Farsi speakers. For those who are interested in having a new opportunity, come and check out our business. This is an amazing business. It's a global business. It's completely legit. You have to pay taxes, as my friend was talking about it, that you have to pay taxes wherever you are. You cannot definitely escape paying taxes. So it shows that this business is legit, and you can have your business. You can do your business wherever you are, as long as you have access to internet. So you can run your business. You can have and run this business next to your current business. A lot of people in this community, they've started like next to their full-time job, and then during time they somehow made some adjustment in their work scheduling, and they've been so successful. And as my friend was mentioning, that this business they actually they're above like 85,000 people who are active in this business. When my coach started this business, there were about like 17,000, and within like 2 years, this amount actually went up to like about over 85,000. So there's something telling, and there's a message in this this number, that a lot of people from different walks of life, they're actually coming to this business. They have different backgrounds, they have different experiences, different languages, and different cultures. But since this is a global business, they're actually staying in this business and taking advantage of it. And you cannot find any online businesses with that you just start the business with like a minimal investment, and then you end up with like a very, very great outstanding income, which unfortunately we're not allowed to mention about the the incomes and numbers, the checks. But you get to the point that when it gets settled, it just keeps coming. And so I mean, this is so beautiful. I mean, you have your own business, and you can have this one as a backup, or in the future you can make some adjustment and changes in your work in general. But come and check out this business. We're not selling anything. We're just promoting. We're advertising. We're using different platforms, and basically this is a social media marketing. And you're gonna learn. You don't need to be tech savvy. You don't. It doesn't matter what experience or background, or bachelor or master, whatever you have. This is all about, like, we have a proven system here that it trains everyone
from scratch. If they know, perfect. If not, they're learning, they're teaching from scratch, and you will learn how to create your website. You will learn how to use all, go through all these steps in the training, and then just being trained, and just in general learn how to run your online business. So this is so beautiful, because definitely when you want to do you want to start any online business or any type of businesses, you have to spend a lot of money to get settled. There's sometimes you just waste a lot of time and try to get more information, just to know how to start your business, how to stay in your business. But our system is already a proven system. There are thousands of people are already working in this system, and again with different backgrounds. So, and then there are hundreds of mentors and coaches. And then one of the benefits of this business is that because it's a global business, you're here and you may have some questions, and then you may not have your coach or mentor may not be available, and then the other side of the world there are other coaches and mentors and other teammates that they're there for you to answer your questions. So this business is 24/7 running. It's not stopping at all, and it's so different than the old school type business that it's usually from 8 to 5, 7 to 4. So it keeps going, and that's a good security for you. You just a good feeling that even you have your own business. If something happens, you always have this as a strong backup. And you should just come and check it out, because there's thousands of stories of successful online business owners or digital business owners in this company that is just outstanding. You need to, it's so inspiring. You need to hear their stories, how they started, what's their why, what was their why, and then what was the reason they started, and where they are right now. And believe me, it can be a life-changing business. So if you would like to come and check it out, I will put my website here, and you're just welcome to put your email and your name and just register. And you will just receive a 90 minutes webinar, and it's a complimentary webinar, which it will go through all, just an overview of this business. It's not going to go through details, and obviously like a lot of businesses, you cannot definitely fit everything, all details in a 90 minutes webinar. But it's a complimentary webinar. You can just go through the videos and just listen to it and see if it's the right fit for you, if it inspires you, if you're interested in. And if not, it just doesn't hurt. You just try something and you just check something out without paying a penny. But if you liked it, you can definitely go to the next step. And the next step is just to pay $150 in US dollars, and then it will take you to a 30 days trial. And that means that you will have access to a lot of things, and then you're going to see a lot of people who's been in this business for a while, and you can just ask as many as questions as you want, and you can do your research, and they will share with you about their success, and how you can just get a lot of answers. And then during these 30 days, if you decide to if you just think that it's not the right fit, they're gonna to refund your money until the last penny. So, and just to let you know, one of the other things that shows this business is legit is that as soon as you pay that $150, you're gonna receive a receipt. And if it was a scam, the scammer wouldn't send you any receipt, so you're gonna have that as well. But if you have any further questions, I'm here for you. And I hope you guys have a wonderful day, night, wherever you are. And we're going to come up with other videos or live chats with other successful digital business owners. You guys have a wonderful day. Until then.